شما بینندگان خوب شبکه 7، من علی مهربانی هستم. خوشحالم که با برنامه دیگر از سری مجموعه وطن مهمان خانه های شما هستیم. امشب پنجشنبه 25 تیر ماه بعد از توافق 14 بندی میان ایران و آمریکا که 2 بند جمع اجرا نشد و بهش پایبند نبودن، 26 روز تقریبا گذشته ازش، شاهدیم دیگه تو چند روز گذشته حملات شدید ایالات متحده آمریکا، نیروهای حاضر در منطقه خلیج فارس، سنتکام، به شهرهای جنوبی ایران صورت گرفته. از اون ورم سپاه شروع کرده به موشک پراکنی، پهپاد زدن به کشورهای عربی خلیج فارس. دیگه شهرام برام هم براش فرق نداره، سپاه داره دیگه. حالا بحرین و کویت و اینا رو که میزد، مثلا قطر و عمان، این کشورهایی که بیشترین نقش میانجیگری رو داشتن میان ایران و آمریکا، به اونا هم حمله کرده. دقایق پیش خبرها رو داشتیم از ابوظبی امارات، دیگه پای ثابت سپاه پاسداران شده دیگه. بیشتر از اسرائیل دشمن انگار تارگت شماره 1 سپاه شده، به امارات دارن حمله میکنن. دوباره اونجا رو موشک زده بودن و اصلا شرایط عجیب غریبی. سنتکام بیانیه‌ای که داده تقریبا 3 دقیقه پیش بود، من قبل از اینکه برنامه شروع شه داشتم میخوندم، گفته که دور جدید حملاتش به شهرهای جنوبی ایران آغاز کرده. این وسط محاصره دریایی بنادر ایران صورت گرفته. سخنگوی کاخ سفید گفت به دستور رئیس جمهور ایالات متحده دونالد ترامپ تمام کشتی‌ها میتونن از تنگه هرمز استفاده کنن، به جز کشتی‌های خود ایران. نمیتونن به مقصد ایران برگردن، باری رو بیارن و نمیتونن صادراتی رو داشته باشن. خب اخبار ناراحت کننده واقعا. جنوب عزیز ایران، شهرهای جنوبی ایران که 47 ساله رنگ خوش به خودشون ندیدن، که شهرهایی که بیشترین سوداوری رو برای مملکت ما داشتن، یا بهتر بگم برای جمهوری اسلامی داشتن، از صادرات نفت و گاز گرفته، معدن در واقع طلای سیاه ایران هستن، اما این چنین نه توشون سرمایه گذاری شده، نه اهمیتی داده میشه. یادمونه حوادثی که افتاده حالا قبل از انقلاب، چه در واقع سینما رکس آبادان گرفته یا اینکه متروپول، اصلا براشون اهمیتی نداره. نه تنها جنوب، تمام شهرهای ایران، تمام مردم ایران اصلا خودشون ایرانی نمیدونن، این سران حکومتی. و داریم میبینیم که چطور مورد حملات داره قرار میگیره به واسطه سیاست‌های سپاه پاسداران. یهو که مثلا تجاوز نکردن به خاک ایران، حمله نکردن، دلیل داشته و به هر دلیلی ما ناراحت هستیم که شهرهای ما، مردم ما دارن این آسیب رو میبینن. و کار همیشگی پروپاگاندا و جمهوری اسلامی، ایدئولوژیشه، سیاستشه، چیز جدیدی نیستش که از قتل عام بچهای ایران روز 18 و 19 گرفته دی ماه در کوچه خیابون‌های شهرهای ایران، اعدام‌های دهه 60 گرفته، کوی دانشگاه گرفته 1401 1398 و خیلی اتفاقات دیگه. از بچه‌های بیزبون مدرسه میناب گرفته که اومدن بغل در واقع مقر فرماندهی سپاه مدرسه ساختن، و استفاده های دیگه‌ای که دارن میکنن. الان هم سربازان وظیفه، سربازان خاک ایرانمون، سربازانی که کمترین نقشی تو سیاست‌های جمهوری اسلامی ندارن، اما دارن فدای این سیاست‌ها میشن و سپر انسانی قرار داده تا دوباره یک خبری در بیاد و بزنن تو سرشون و فیلم بازی بکنن برای ما. ما از عمیقاً از ته قلب تسلیت میگیم و ناراحت هستیم برای کشته شدن هر ایرانی که همه اینا مسببش سیاست‌های غلط جمهوری اسلامی هستش. سالها میگفتن ما باید حالا جنگو به داخل ایران نکشونیم، خارج از ایران باشه، برای همین اصلا گروه‌های تروریستی رو آغاز کردن. اما الان این وضعیتی که ما دوچارش شدیم، داشتم دایرکت شبکه 7 یک چند تاشو نگاه می‌کردم همینطوری، عزیزانی که میگفتن آقا ما چه گیری افتادیم با این جمهوری اسلامی، ما نمیخوایم با هیچ کشوری بجنگیم، ما نمیخوایم کشورهای دیگه بهمون حمله کنن. و این وضعیتی که الان برای ما اتفاق افتاده. امشب تو برنامه که میخوایم صحبت بکنیم با مهمانان بسیار گرانقدر و عزیزی که داریم، قراره یکم بسنجیم مثلا چرا به اینجا رسیدیم، کجا داریم میریم، ما باید چی کار کنیم، چی میخواد بشه، که از دست اینا راحت میشیم، چه قدمی رو باید برداریم. و 2 مهمان عزیز ما، جناب آقای دکتر توما جاریان، پژوهشگر و
تحلیلگر مسائل سیاسی هستن. خوش آمده هستید. و همینطور آقای کارمل ملامت عزیز، خبرنگار و فعال سیاسی. من به هر دوی شما خوش آمد میگم. درود بر شما. زنده باشید. اگه اجازه بدید من میخوام بحث امشب رو با این شروع کنیم و با شما آقای آریان عزیز توی خاکسپاری علی خامنه‌ای شاید مهمترین فرد یا مشهورترین فردی که خیلی نبود افراد مشهور و رسمی به چشم می‌خورد آقای مدودوف بود، رئیس جمهور پیشین و سابق روسیه که سابقه یه دوره ریاست جمهوری داشته، حالا قبل از اون اصلاحات قانون اساسی روسیه که اول پوتین بود دوباره این شد و پوتین برگشت، حضور داشت. بعد شیر کرد حسابی اینا رو دیگه، یعنی خودمونی بخوایم بگیم اومد گفتش به جمهوری اسلامی از بمب اتم برای شما فتوا داد. قشنگ مهمتر تنگه هرمز هست، تنگه باب المندب هست. حالا حرفایی که الان می‌بینیم حوثی‌های یمن میگن، تهدیداتی که دارن میکنن وارد بشن از اون ور یه سری اختلالات رو توی صادرات نفت جهانی ایجاد کنن و ما رو یاد اون حکم این بعد از اون بود البته که حکم جهادی که توسط آیت الله رافی صورت گرفت ما رو یاد سالهای گذشته میندازه. وقتی تاریخ رو میخونیم میخوام یکم نقش روسیه و نقش اصلا این روحانیان آیت الله ها رو داشته باشیم. این شکلی توافق کرده بودن دیگه، آقا 14 بند رو گذاشتن، گفتن بیایم یه توافقی انجام بدیم تا در ادامه بتونیم به یه نقطه مشترکی برسیم، اما اصلا پایبند نبودن. و این دلیل حملات سنتکام ایالات متحده خود سپاه بود، بی دلیل به کشتیایی که از تنگه هرمز قسمت جنوبیش از بخش خاک در واقع عمان، یعنی سرزمینی عمان، دریاهای عمان که داشتن عبور میکردن، شروع کرد به موشک پراکنی و اختلالات ایجاد کردن. چیه دلیلش؟ اصلا از کجا نشأت میگیره این؟ بله، قبل از اینکه من به پرسش شما پاسخ بدم ابراز همدردی میکنم با هموطنانم در جنوب کشور به عنوان اینکه خودم هم اصالتا جنوبی هستم و خوزستانی هستم. جنوبی ها واقعا مخصوصا خوزستانی ها از سال 57 هیچ آرامشی از دست این جمهوری اسلامی نداشتن و سالها عذاب کشیدن از دست این حکومت، چه بعد از انقلاب چه در زمان جنگ، و اینکه هنوز خرابی های جنگ در خوزستان مانده و میلیون ها نفر از جنوب کشور مهاجرت کردن به شهرهای دیگر و بسیار بسیار آواره شدن بعد از انقلاب. در پاسخ به پرسش شما باید بگم که ببینید روسیه منافعش در اینه که بحران در منطقه خاورمیانه وجود داشته باشه، مخصوصا جمهوری اسلامی با ایالات متحده و اسرائیل بحران داشته باشه. منافع روسیه در این هستش که این بحران ادامه پیدا کنه. از زمانی که این بحران شروع شده روسیه به راحتی نفتشو صادر میکنه بدون محدودیت و با قیمت بالا. برای همین بسیار بسیار علاقمند هستش که این بحران ادامه پیدا کنه و نفوذی هایی که در سیستم های اطلاعاتی و امنیتی و مقامات جمهوری اسلامی دارند بسیار بسیار اینها رو تحریک میکنه که این تنش رو ادامه بدن. ما دیدیم که در چند روز گذشته افرادی مثل حسین شریعت مداری بسیار مدیر کیهان، روزنامه کیهان، بسیار بر طبل جنگ زدند. میگویند که یکی از عوامل رسانه‌ای روسیه در ایران همین حسین شریعت مداری و باند تندرو جمهوری اسلامی هستند که دائم بر نزدیکی با روسیه و جنگ با ایالات متحده و اسرائیل بر طبل این میکوبند و همین دلیل روسیه منافعش در ادامه تنش هستش. مسئله بعدی این هستش که ملت ایران 500 ساله که اسیر روحانیت شیعه است. از زمان صفویان که شیعه با کشتار و خونریزی و قتل عام صدها هزار نفر در ایران به صورت رسمی درآمد، تا این لحظه ملت ایران یک روز خوش از دست آیین شیعه و روحانیت شیعه نداشتن. در طول تاریخ ما دیدیم که در زمان قاجار مخصوصا بعد از جنگ گلستان که ایران شکست خورد به دلیل نداشتن تکنولوژی به روز جنگ، روحانیت شیعه آمد فتوا داد و ملت ایران و کشور ایران رو وارد یک جنگی کرد که منجر شد به معاهده ترکمنچای
و ارمنستان، تمام آذربایجان و 11 شهر در شمال قفقاز رو ما از دست دادیم و این یک ضربه بزرگ تاریخی بود برای ملت ایران که متاسفانه بعدش هم جبران نشد و کشور ما تا آستانه دریای سیاه وجود داشت، ولی بعد از اون به این مرزهای فعلی آمد. بر روی یعنی اجازه بدید ببخشید صحبتتون رو قطع میکنم. به اعتقاد شما روسیه، حالا سابقه تاریخی اونو برای ما بررسی کردید که ممنونیم ازتون، نقش مستقیمی داره الان توی برهم زدن حالا توافقی که داشتن، حالا اجرا نمیشد، حداقل به هم حمله نمیکردن تو اون مدت، یک کمتر بودش، نشأت داره میگیره؟ چون الان دیدیم حالا یه بیانیه‌ای از مجتبی خامنه‌ای هم اومد حرف از انتقام دوباره میزد و هم گفتم به دبی دوباره، ابوظبی البته حمله کردن دوباره و امارات و شما فکر میکنید که روسیه داره این خط و فرماندهی رو میده به سپاه پاسداران و تصمیم گیرنده خودشون نیستن؟ یکی از عوامل اصلی افزایش تنش مطمئنا روسیه هستش. روسیه بسیار نفوذ داره در مقامات امنیتی و سیاسی جمهوری اسلامی. ما در زمان سید علی خامنه‌ای رهبر قبلی ما دیدیم که روسیه به عنوان یک متحد اصلی جمهوری اسلامی در اومده بود و تمام تصمیمات جمهوری اسلامی و در زمان خامنه‌ای با همفکری روسیه انجام میشد. ما دیدیم که قبل از هر تصمیم گیری نماینده خامنه‌ای میرفت مسکو و هماهنگ میکرد یا اجازه میگرفت. برای همین مطمئنا روسیه در سیستم سیاسی و امنیتی جمهوری اسلامی نفوذ داره و منافع روسیه مطمئنا در این بحران ادامه پیدا کنه. اگر روسیه ایران رو از دست بده به عنوان یک متحد، مطمئنا ایران جزء بلوک غرب قرار میگیره و محاصره روسیه تقریبا کامل میشه و همینطور یک مشکل اساسی برای چین ایجاد میشه. برای همین دو کشور اصلا دوست ندارن که جمهوری سقوط کنه. بله. خب ما یادمون هم هست دیگه، حالا به نقل قول از پوتین که میگفت من چهره مسیح رو تو صورت خامنه‌ای دیده بودم، اینا این شکلی داشتن برای هم قربون صدقه هم میرفتن و این سالها، اما همیشه منفعت یک طرفه بوده، دو طرفه نبوده. جمهوری اسلامی سودی براش نداشته روسیه و حتی موقعی هم که تنها چیزی که اونم حالا بحثش هستش میگن مختصات و یه سری از این کشتی‌ها یا پایگاه نظامی آمریکا رو روسیه داره میده به سپاه پاسداران. اما اجازه بدید جناب، ممنون از صبر و شکیبایی شما ملامت عزیز، از شما بپرسم اینه: آیا شما باور دارید همین سال که روسیه نقش بسیار مهمی داره تو پیشبرد راهبرده نظامی و سیاسی جمهوری اسلامی ایران اجرا میکنه؟ از اون ور ما میدونیم یکی از بهترین متحدان روسیه، حالا اسمشون متحد میخوایم بذاریم یا اینکه چه روابطی با هم دارن تو منطقه، اسرائیله و به واسطه حالا اسرائیلیان زیادی که در روسیه هست و از اون ور بیشتر جمعیت میلیونی که روسا دارن تو اسرائیل زندگی میکنن، آیا این هم تأثیری میذاره تو این چند وقت گذشته اسرائیل عجیب غریب سکوت کرده و سپاه پاسداران هم اصلا بهش حمله فعلا نکرده؟ حالا تا ببینیم چه خواهد شد. شما چطور این نقش رو تحلیل میکنید؟ من قبول دارم که روسا نفوذ دارن رو جمهوری اسلامی، ولی من فکر نمی کنم که خودشونو، دولت خودشون و قدرت خودشون رو از دست بدن که بخوام به این رژیم کمک کنن. اونا در حال حاضر فراموش نکنیم که ناراحتی اقتصادی دارن، نمیتونن نفت و گازشون رو اونطوری که سابقا میفروختن بفروشن واسه خاطر اون جنگی که دارن با اوکراین. موقعیتشون ناجوره در اوکراین، هر روز دارن ارتش اوکراین دارن بهشون حمله میکنن، به پایگاه‌های نظامیشون دارن حمله میکنن، به اون سیستم‌های گاز و نفتشون دارن حمله میکنن. روسیه در حال حاضر موقعیت ناجوری داره، بنابراین من فکر نمی کنم که شاید رو بخوان حمایت کنن تو سیاست جلو دوربینا از جمهوری اسلامی، ولی در قلبشون، در استخوناشون من فکر نکنم که بخوان زیادی بیش از حد
کمک کنن که این رژیم بمونه تو ایران، واسه اینکه موقعیت خودشون ناجوره. اونا هم همطوری که شما گفتین دوستی خیلی خوبی دارن، آقای پوتین و دولت روسیه با اسرائیل پشت صحنه. ما نمیبینیم ولی پشت صحنه دوستی خیلی خوبی دارن و اینو شما میتونستید ببینید در اون دوران آقای اسد که قدرت داشت در سوریه. اسرائیل با روسیه در اون دوران با همدیگه هماهنگی میکردن که اسرائیلیا هواپیماهاشون حمله نکنن به هواپیماهای روسیه در سوریه. بله. و کاری میکردن که هماهنگی داشته باشن. همونطوری هم که خودتون گفتین بیش از 1 میلیون روسی توی اسرائیل زندگی میکنن، تجارت میکنن با اسرائیل، روسا از طرف شهرونداشون که توی اسرائیل زندگی میکنن. بنابراین روسا نمیخوان که این دوستی رو، این رابطه‌ای که دارن با اسرائیل از دست بدن. خیلی مواظبن که نخوان پا بذارن رو پای اسرائیل و همچنین یه کاری بکنن که اسرائیل بیشتر هماهنگی کنن با اوکراین. اونم یه خطریه واسهشون. حالا اجازه بدید این بحث روسیه و نقشش رو ببندیم، میخوایم وارد در واقع جنوب ایران بشیم، همون تنگه هرمز. اما خب حالا یه مورد دیگه که من داشتید صحبت میکردی یادم اومد، حواشی همین فروش S-300 سامانه پدافندی S-300 به ایران بود که میگفتن یه سری کداشو از اونور به اسرائیل داده بودن، مختصاتشون رو داده بودن به اسرائیل که بدونن کجا قرار میگیرن و تو اولین دوره حملات بودش که اسرائیل وقتی حمله کرد به راحتی از بین برد سامانه پدافندی گران قیمت و پرهزینه‌ای که برای ایران خیلی پاشون پای آخوند و آب خوردش. فقط هزینه‌های خودش نبود، کلی باج دادن به روسیه و هیچ در واقع تأثیری هم نداشتش. اما می‌خوایم برگردیم به اینجا. اجازه بدید من به خود شما ادامه بدم آقای ملامت عزیز و بعد برگردم به جناب آریان. الان تنگه هرمز تبدیل، اصلا من فکر کنم جمهوری اسلامی خودش هم باور نداشت تنگه هرمز میتونه براشون انقدر مفید باشه. قبل از جنگ اونقدر روش حساب باز نکرده بودن. یه برگ برنده‌ای براشون تبدیل شد، اما این برگ برنده انگار یه جور پاتک خوردن از آمریکا، تبدیل شده الان به پاشنه آشیل براشون و آمریکا داره از همونجا فشار میاره بهشون، کنترلشون میکنه، از اون ور فشارم داره کمتر میکنه. حالا شما اینو چطور میبینید؟ تا کجا این برگ برنده همیشگی برای جمهوری اسلامی خواهد بود یا نه به زودی از دست جمهوری اسلامی در خواهد اومد؟ این فیلم‌های حملات چند روز رو اگه شما دیده باشید، دنبال کرده باشید، خیلی از مخاطبین ما قطعا دیدن. من دیدم یه سری شهپادایی بود، این قایق‌های حالا بدون سرنشینی که آمریکا خیلی راحت میومد تا بندر مثلا بندر عباس میومد تا دم ساحل میومد و میزد و میرفت، هیچ مقاومتی در مقابلشون نبود، قایق‌های تندرو نیستش. این اوضاع شما چطور ارزیابی میکنید جناب ملامت عزیز؟ شاید سابقا کنترلی داشتن جمهوری اسلامی، ولی بعد از این 4-5 روز اخیر شدیداً ارتش امریکا نابود کردن تمام اون پایگاه‌های نظامی که توی شرق ایران بوده، اون بندرهای چابهار، بندرهای عباس، اون منطقه‌ای که دور تنگه هرمز کاملاً کشتی‌های کوچیکشون پایگاه‌های مختلف و جای نظامی مختلف رو زدن و اون قدرتی که جمهوری اسلامی تو این منطقه داشته از دست داده. همچنین هم مثل اینکه دیروز بوده امریکا دوباره اون کشتی‌هاش فرستاده که بندرهای ایران رو بلاک کنن و نذارن که کشتی‌های ایرانی بیرون. بنابراین قدرت دست امریکاست. جمهوری اسلامی اون نفوذی که داشته، اون قدرتی که داشته تو تنگه هرمز دیگه نداره و هر روزم که میبینیم داره بیشتر و بیشتر میشه. این صبری که دولت آقای ترامپ داشته که با جمهوری اسلامی کنار بیاد، این صبر رو از دست داده آقای ترامپ و تمام ارتش امریکا گفته که برنامه رو دیگه تموم کنیم و میبینیم هر شب بیشتر و بیشتر حملات دولت ارتش امریکا هست تو منطقه. بله دقیقاً. حالا
ما داریم میبینیم که این وزنه قدرت تو تنگه هرمز داره تغییر پیدا میکنه جناب آریان. اما نقش اعراب هم بسیار مهم هستش. خب الان بیشترین کشورهای یا تنها کشورهایی که تو منطقه دارن مورد حمله قرار میگیرن کشورهای عربی هستن توسط سپاه پاسداران. تو جنگ 39 روزه خب صحبت از این بود خیلی تمایل ندارن کشورهای عربی که آمریکا شدیدتر بکنه حملاتشو به همراه اسرائیل گسترش بده، اما الان صحبتایی است که انگار اونا دارن حمایت بیشتری میکنن از آمریکا که حملاتو تشدید کنه، ادامه بده. تو این فاصله ای بود که یه سری شاید ما تو خواب نمیدیدیم، یه سری اتفاقایی که ما جزء محالات میدونیم به واسطه سیاست‌های جمهوری اسلامی اتفاق افتاد. مثلا امارات اومد سامانه پدافندی از اسرائیل گرفت، متخصصان اسرائیلی آورد، اصلا که روابط کشورهای عرب منطقه با اسرائیل خیلی گسترش پیدا کرده. شما نقش اعراب چی میدونید؟ فکر میکنید هنوز رو اون موضع ابتدایی خودشون دارن پافشاری میکنن یا نه کشورهای عرب منطقه هم سیاست خودشون رو نسبت به جمهوری اسلامی تغییر دادن؟ ببینید جمهوری اسلامی یک جنگ 39 روزه با ایالات متحده داشت و همونطور که شما هم میدونید در اواخر جنگ 39 روزه جمهوری اسلامی بسیار ضعیف شده بود و امریکا و اسرائیل تونسته بودن بیشتر قدرت تهاجمی جمهوری اسلامی رو از بین ببرن. ما دیدیم که بعد از شروع حمله امریکا در 4 روز گذشته جمهوری اسلامی تقریبا تمام عکس‌العملاش ناموفق بوده. این نشان دهنده ضعف شدید جمهوری اسلامی است. اگر جمهوری اسلامی مقداری خرد و عقل داشت این تنش رو دوباره آغاز نمی کرد، چون واقعا تواناییاش از بین رفته. مسئله بعدی که شما عنوان کردید بحث کشورهای خلیج فارسه. ببینید در اون زمانی که جنگ شروع شد تمام انبارهای کشورهای خلیج فارس پر بود. میبینیم که ما تنها رفت و آمد کشورهای خلیج فارس برای صادرات و واردات از تنگه هرمزه و اینها واقعا کلافه شدن. کشور کویت، کشور عراق، عربستان، حالا عربستان که خیلی کمتر، امارات، بحرین و قطر، تمام رفت و آمد دریاییشون از خلیج فارس هستش و اینها دارن میبینن که میلیاردها دلار اینا ضرر کردن به خاطر عدم صادرات نفت و گاز و اینکه مواد غذایی و مواد اولیه بسیار بسیار با اختلال شدید وارد کشورشون میشه و همینطور دیدن در این 39 روز که جمهوری اسلامی بسیار به اینا حمله کرد. برای همین در این فاصله بین این دو جنگ آمدن و سیستم دفاعی خودشون تقویت کردن. همونطور که گفتید امارات خیلی قوی شده به لحاظ دفاعی، همینطور بحرین و قطر تقویت شدن توسط ایالات متحده. ما می‌بینیم که هیچ موشکی به این کشورها جای اساسی نمیخوره و این نشون میده که در این دو جنگ خودشون رو تقویت کردن و وقتی ضعف جمهوری اسلامی رو هم دیدن مقداری جسارت به خرج دارن میدن و به امریکا فشار میارن که کار جمهوری اسلامی رو تمام کنه. اجازه بدید من میخوام نقش در واقع اسرائیل هم از آقای ملامت عزیز بپرسم توی تحولات کنونی، بعد میخوام برگردم به سیاست، بحثمون اینجوری با هر دو شما به پایان برسونم. مثلا سیاست جمهوری اسلامی در شرایط، جناب ملامت عزیز الان اسرائیل چه نقشی رو داره ایجاد میکنه؟ خب نتانیاهو هم تهدید بسیار شدیدی رو انجام داد که گفتش اگه اشتباهی صورت بگیره توسط سپاه پاسداران ما خیلی گسترده تر از قبل انجام میدیم. اما پیش بینی شما چطور؟ اسرائیل خب به هر حال میدونیم بزرگترین دشمنش الان مورد حملات قرار گرفته، آیا وارد میدان خواهد شد یا نه سیاست‌های دیگه‌ای داره دنبال میکنه؟ به نظر من توپ دست یا جمهوری اسلامی یا دست آقای ترامپ. اسرائیلیا کنار کشیدن واسه اینکه آقای ترامپ بهشون گفته شما دخالت نکنین توی حملات ما فعلا تا ما جواب جمهوری اسلامی رو بدیم. آقای نتانیاهو و وزیر دفاعشون آقای کاتس چندین دفعه گفتن که اگه جمهوری اسلامی مستقیما یا غیر مستقیما به ما حمله کنن، به اسرائیل حمله کنن، ما جواب میدیم و این دفعه هم جواب کوچیکی نیستش، ما کار تموم میکنیم. بنابراین اسرائیلیا کنار کشیدن، وایسادن که ببینن که جمهوری اسلامی چه حرکتی نشون میده که اونا جواب بدن.
یا آقای ترامپ امکان داره که آقای ترامپ بیاد جلو چند روز دیگه، چند هفته دیگه بگه که اسرائیل هم ورود این برنامه بشه و کمک کنه که تموم کنن موضوع رو، این رژیم رو دیگه سرنگون کنن با سیستم های خودشون، شاید با اون سازمان اطلاعاتشون، موساد. بله. ما نمیدونیم، ما واقعا نمیدونیم، ولی فعلا اسرائیلیا کنار کشیدن که ببینن که موضوع در چه قراره. خب تو صحبت ترامپ میبینیم حالا این سیاست روانشناسی ترامپ شاید سخت‌ترین کار ممکن الان باشه تو کار سیاست که بخوایم تشخیص بدیم منظورش چی از حرفایی که میزنه، اما همیشه میگه ما لایه 1 رو حذف کردیم، لایه 2 شون رو از بین بردیم رهبران، و لایه 3 که یکم ملایم‌ترن یه سری افراد دیوانه حالا شروع میکنه به فحش دادن و بعد و بیرا گفتن به اینا، هر دفعه کلمات جدیدی بهشون میگه، اینا موندن تو رأس قدرت که اونا هم باید حذف بشه. حالا داره صحبتی میکنه که احتمال داره به نظر شما آقای ملامت عزیز در آینده اسرائیل ورود کنه به در واقع حذف‌های سیاسی و نظامی سران جمهوری اسلامی، حالا اهم از کسایی که مثل وحیدی، افرادی که خیلی تندرو هستن دارن این موشک پراکنی‌ها رو زمینه‌شو انجام میدن. خیلی کوتاه به من فقط پاسخ بدید لطفا. به نظر من اسرائیل آخر سر این فرصت طلایی رو از دست نمیده. دیگه این فرصتی پیدا نمیشه که جمهوری اسلامی به این ضعیفی باشه و اگه ببینن که دولت امریکا کاری نکردن که این رژیم رو بندازن، اونا آخر سر میکنن، واسه اینکه به هیچ عنوان نمیذارن که این رژیم زنده بمونه و بخواد که نابودی اسرائیل رو به وجود بیاره. من قبلا در برنامه‌تونم گفتن اسرائیلی‌ها یه شعار خیلی معروفی دارن، میگن never again، یعنی هیچ وقت دیگه. بعد از جنگ جهانی دوم که نازی‌ها چند میلیون یهودی رو کشتن، دولت اسرائیل قول داده به شهروندای خودش و یهودیان دنیا که به هیچ عنوان اجازه نمیدن که همچین آدم کشی، نسل کشی بخواد دوباره برگرده به ملت یهود. بله، یه اصطلاح معروفی هم هست، میگن شکارچی موقع زمان شکارش سکوت میکنه. واقعا خواهیم دید در آینده چه خواهد شد و اسرائیل چه رول و نقشی رو بازی خواهد کرد. جناب آریان اجازه بدید سوال در واقع آخری که میخوام از شما داشته باشم و برنامه امشب این شکلی باشه. خب جمهوری اسلامی این محاصره دریایی که جناب ملامت عزیز عنوان کردن شروع شده به دستور ترامپ، منم تو مقدمه گفتم، و فکر می‌کنم قالیباف بود یا پزشکیان اگه اشتباه نکنم داشتن میگفتن که ما یه دونه بشکه نفت نتونستیم صادر کنیم بفروشیم موقعی که این محاصره رقم خورد و الان دوباره برگشته. خب اوج تابستان، مردم جنوب ایران هوا بالای 50 درجه، نقاط دیگه بی برقی، بی آبی، این مشکلات شدیدی که جمهوری اسلامی هم از تولیدات پتروشیمیش گرفته، محصولات نفتیش گرفته و خودشون میگفتن ما تا 5-6 ماه بیشتر، دولت پزشکیان میومد میزد تو سرش میگفت ما 5-6 ماه بیشتر نمیتونیم مردم و اصلا کشور رو اداره کنیم. اگه این شکلی بود اینا چرا دوباره رفتن جنگ را انداختن با آمریکا؟ الان میخوان چیکار کنن؟ یعنی چه جوری میخوان کشور رو اداره کنن؟ آیا شما فکر میکنید اصلا جمهوری اسلامی در آینده نزدیک اصلا اداره کشور، حالا درسته عملا اداره‌ای نتونسته تا به الان انجام بده، اما همین شرایط کنونی خودش هم از دست میده و این موقعیتی که داره رو نمیتونه در واقع سر و سامانی بهش بده و شاهد اعتراضات داخلی خواهیم بود؟ به همین دلیل اعتراضات داخلی دارن جنگ رو افزایش میدن. وقتی که جوابگوی مشکلات داخلی نیستن، بهتر هستش که مشکل رو به خارج حواله کنن و شروع کنن به یک بحران بزرگتر و همه حواس‌ها رو پرت کنن. جمهوری اسلامی اگر همینطوری ادامه بده با یک فروپاشی اقتصادی مواجه میشه و اینها اگر کوچکترین خردی داشتن این جنگ رو هم آغاز نمی‌کردن. این باعث افزایش مشکلات اقتصادی میشه. ما دیدیم دیروز در بازار تهران اعتصابات تقریبا شروع شد و همه چیز اقتصاد ایران خوابیده و من فکر میکنم که جمهوری اسلامی با یک بحران بسیار بزرگ
طرف هستش و از این بحران در نخواهد رفت. من جمله آخرم بگم که با توجه به اینکه خب وزارت اطلاعات و دادستانی جمهوری اسلامی خیلی مشتاق هستن که ما رو با اسرائیل و رژیم صهیونیستی به قول خودشون همکار جلوه بدن، من امیدوارم که این اسرائیل این فرصت رو از دست نده. شاید این فرصت آخرین فرصتی باشه که اسرائیل و نتانیاهو بخوان یک ضربه بزرگ به جمهوری اسلامی بزنن و من امیدوارم که این فرصت رو از دست نده و تعداد زیادتری از دشمنان ملت ایران در چند روز آینده توسط اسرائیل حذف بشن. این بهترین هدیه هستش که از طرف یک دولت خارجی به ملت ایران میتونه اعطا بشه. بله، حالا من به اون قسمت صحبتتون اشاره خواهم کرد. من میخواستم ازتون خداحافظی کنم، اما اجازه بدید یه سوال خیلی کوتاه داشته باشم با توجه به محدودیت زمانیمون. اینکه جناب آریان عزیز، خب اینا جنگ دارن میکنن که اعتراضات داخلی شکل نگیره که میدونن سقوطشون رو رقم خواهد زد دفعه بعد قطعاً با جمعیتی که 18 و 19 اومد، اما یعنی این احتمال رو میدن که جنگ باعث سقوطشون نمیشه به تنهایی؟ ببینید، اگر جنگ نشه اینها مطمئناً با مشکلات اقتصادی بسیار بزرگی مواجه میشن و همچنین اعتراضات داخلی، ولی اگه جنگ بشه این روند بسیار کند میشه و اینها میتونن در لابلای این جنگ بتونن سرکوب خودشون رو انجام بدن. ما دیدیم که در این چند روز اعدام ها به شدت افزایش پیدا کرد و ما می‌بینیم که جمهوری اسلامی در تنگنا قرار گرفته. همیشه جنگ باعث وقت دادن به یک حکومت توتالیتر و دیکتاتور خواهد بود. بسیار عالی، متشکرم از دکتر توماج آریان، فعال سیاسی که مهمان امشب برنامه ما بودن، و جناب آقای کارمل ملامت عزیز، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی. ممنون از هر دوی شما آقایان. سپاسگزارم. یه آخر صحبتشون جناب آقای آریان یه صحبتی کردن، شما الان دارید مجری یک شبکه معاند رو نگاه میکنید که من نمیدونستم. من تنها ارتباطی که با اسرائیل خودم داشتم فکر کنم پیج اسرائیل به فارسی رو فالو کردم تو این اینستاگرام پیج شخصیم، ولی بیانیه‌ای و وزارت اطلاعات به بیرون داد که تو اون گفته شده حالا شبکه‌های متفاوتی یه لیست عظیمی آیدیای اینستاگرام، ببینید چقدر اینا اصلا بیکارن، رفتن اصلا آیدی اینستاگرام ها رو پیدا کردن، افراد سیاسی حقوقی رو پیدا کردن که حالا چه فعالیت‌های شخصی انجام میدن چه فعالیت‌های عمومی سیاسی، که اگه اینا رو شما فالو داشته باشید با اینا همکاری کردید، عکس بفرستید فلان کنید و اینا. شبکه هفتم خب همیشه بوده، قبلا هم بوده، ما رو اگه اشتباه نکنم آخه اسمشون هم اصلا دریوریه، اسم عجیب غریب، اسم شبکه تبشیری صهیونیستی. حالا من اصلا نمیدونم این ریشش از کجا میاده، چرا ما به اسرائیل ربط میدن. حالا ما استودیومون تو آمریکا، خب به آمریکا که الان دارید جنگ میکنید راحت‌تر ما میخوریم. من دوستم دارم بیشتر با آمریکا ربط پیدا کنم، ولی در کل شبکه ما هم قرار دادن و حکم اعدام هم هستی که برای هر کسی که از ما دستشون برسه. اما خب این تهدیدا که اگه قرار بود جواب بده که جواب میداد، چه برای ما چه برای افراد دیگه‌ای که دارن خارج از ایران، هنرمندان، ورزشکاران، فعالین سیاسی که فعالیت‌های خودشون رو انجام میدن و همیشه فکر کردن با تهدید و ترس و زور و ارعاب میتونن به نتیجه برسن که جمهوری اسلامی همیشه نتایجش اشتباه بوده. شرایط ایران اصلا عجیب غریب داره جلو میره و واقعا فکر میکنم الان توی این شرایط همونطور که شب‌های قبل گفتن، ما مردم داخل ایران خودمون رو تنها داریم و باید حواسمون بیشتر به همدیگه باشه، هوای همدیگه رو بیشتر داشته باشیم. این روزها سعی کنیم با هم مهربونتر باشیم، گذشت رو تا جایی که میتونیم بیشتر در حق هم انجام بدیم و چقدر ما خوشبختیم که ایرانی هستیم. این شرایط خواهد گذشت. من نشستم از تو آمریکا شعار بدم آی روزای خوب میرسه، نه، باور دارم، ایمان دارم، معجزه تو زندگیامون هممون دیدیم و خداوند وعده داده و خداوند قولشو به ما داده که ایران ما، کشور ما دوباره سرافراز خواهد شد. این ویدیو و صدای معروفی هستش از فرخزاد، زنده یاد فرخزاد عزیز، که میگه بابا مغولا اومدن، عربا اومدن، اینا دیگه کیان که بخوان فرهنگ ما رو از بین ببرن؟ نخواهند تونست، هیچ وقت زورشون به ایرانی و ایرانی ها نخواهد رسید و کور خوندن.
امیدوارم هر مشکلی، هر سختی و بدی تو زندگیتون داره رقم میخوره، خداوند به طور معجزه آسا از زندگیاتون بازش کنه، برش داره و قربونتون بشم. ممنونم که یک شب دیگه ما رو دنبال کردید. فردا شب جمعه ساعت 8:30 شب به وقت ایران با برنامه کلیسای 7 مهمون خانه‌هاتون هستیم و مرسی برای اینقدر محبت و لطفی که به ما داریم. دوستتون داریم. فعلا خدا نگهدار.